همونطور که پیرتر میشیم در سیستم بدن تغییراتی به وجود میاد و سرعت فرایندهای سلولی آهسته‌تر میشن و ارگان‌ها و بافتای بدن دقت عملکردشون کاهش پیدا میکنه. از سر تا پا سیستم بدن ما کندتر میشه و نشونه‌های پیری بروز میکنه. درک همین کاهش هاست که در دوران پیری به ما کمک میکنه از اهمیت دستاوردهای پزشکی و تکنولوژی برای کم کردن سرعت پیری غافل نشیم. سلام دوستان، به کانال داروخونه خوش اومدید. من رادین هستم. توی یکی دیگه از سری ویدیوهای انقلاب ضد پیری در خدمت شما دوستان گرامی هستیم. توی این ویدیو قراره یک دید کلی از سالمندی داشته باشیم که اگر فقط بشینیم و نظاره‌گر باشیم چطوری پیر میشیم که در نهایت زندگی ما خیلی زودتر از موعد به پایان خودش میرسه و اگر از دستاوردهای پزشکی به نحو احسن استفاده کنیم کیفیت دوران پیری ما به چه شکل خواهد بود. سابسکرایب یادتون نره. برو بریم. میخوایم به 10 سیستم کلیدی بدن در دوران پیری نگاه بندازیم. اولیش سیستم غدد درونریز هستش که شامل غدد فوق کلیه، تخمدان‌ها، بیضه‌ها، تیروئید، پاراتیروئید و هیپوفیز هست که کم و زیاد شدن فعالیتشون باعث عدم تعادل بدن میشه و میتونه شرایط وخیمی رو به وجود بیاره. سلامت این غدد کاملا به سن وابسته است. وقتی خوب کار میکنن شما حس خوبی داری، قیافه خوبی داری و میتونی از خودت در برابر بیماری‌ها دفاع کنی. کمبود ورزش، خواب کم، تغذیه ناکافی، مصرف داروی بدون نسخه و سموم محیطی روی این غده تأثیر منفی دارند. به عنوان مثال اسیدهای چرب ترانس و سموم باعث کاهش فعالیت هیپوتالاموس میشن و سیستم غدد درونریز رو مختل میکنن. پس شلم شوربایی زندگی نکنید. به خودتون اهمیت بدید تا دیگران هم به شما اهمیت بدن. دومیش سیستم ایمنی هست. میزان ناتوانی و بیماری با افزایش سن رشد میکنه و کفایت سیستم ایمنی عامل مهمی در آسیب شناسی سالمندی هست. پزشکا عموماً موافق هستند که برای جلوگیری از افت عملکرد سیستم ایمنی باید مرتباً اون رو تقویت کرد و روی مدار تعادل نگه داشت. دکتر بورنز سال 2000 توی دانشگاه ویسکانسین متوجه شد که تضعیف سیستم ایمنی باعث انباشت مواد زائد سلولی و جهش ژن‌ها میشه که بدن رو مستعد ابتلا به انواع بدکیمیا میکنه. بنابراین تغذیه سالم و مداوم میتونه بیمه‌ای باشه برای دوران بازنشستگی شما. اصلاً دست کم نگیرید. سومین مورد سیستم متابولیک یا سوخت و ساز هست. عموما این موضوع که سالمندی با عدم کنترل صحیح قند مرتبطه مورد قبوله، در واقع با افزایش سن مقاومت به انسولین افزایش پیدا میکنه و انسولین نمیتونه قند خون رو کاهش بده. در نتیجه سالمندی هست و سایه‌ای به نام دیابت. فقط یک لحظه تصور کنید قرص متفورمین یا داروی انسولین نبود، چه فاجعه‌ای پیش می اومد. امروزه دیابت با این دستاوردها کنترل شده و در آینده قراره با ترمیم ژن‌ها کلاً دیابت برای همیشه درمان بشه و این معجزه نیست عزیزان، منتظر اون روزها باشید. از دیدگاه تغییرات توده بدنی، تحلیل بافت عضله و افزایش بافت چربی بدن معمول‌ترین رخداد در افراد سالمند هست. همین موضوع باعث دیابت، فشار خون، چربی خون و بیماری‌های مرتبط با این مشکلات. حالا باز بگید قرصا ما رو بدبخت کردن. نه عزیزم، قرصا ما رو نجات دادن. مورد چهارم سیستم قلبی عروقی هست. از جمله تغییرات سیستم قلبی عروقی در دوران پیری اینه که دیواره رگ‌ها سخت و غیر قابل انعطاف میشه که این اتفاق باعث افزایش فشار خون میشه که خوشبختانه با قرصی مثل لوزارتان کنترل میشه. بعد خونرسانی به عضلات کاهش پیدا میکنه و ظرفیت بدن برای ورزش و انجام کارهای روزانه افت پیدا میکنه که البته میزانش در هر فرد مسنی متفاوت هست. امروزه توی محیط آزمایشگاه با فرآیند دستکاری ژنی تونستن قلب طبیعی تولید کنن، ولی هنوز جای کار داره و در آینده همه آدم‌ها میتونن خیلی راحت قلب خودشون رو با قلبی که از سلول‌های خودشون ساخته شده تعویض کنن. این فیلتر هوایی ماشین. سیستم گوارشی پنجمین مورد هست. با افزایش سن دیواره روده ها عملکرد ضعیف‌تری نشون میدن که باعث کاهش جذب مواد مغذی از دیواره روده باریک میشه، حرکات لوله گوارش کم میشه و مشکلاتی مثل بی اختیاری به وجود میاد. اسید معده افزایش پیدا میکنه و سوء جذب رخ میده. خب حالا باید چیکار کنیم؟ دکتر گیل از دانشگاه نیوزلند متوجه شد که مکمل‌های غذایی روشی امن و موثر برای مقابله با تغییرات گوارشی هستند. محققان پیشنهاد میکنن مصرف مکمل‌ها عملکرد مهم ایمنی و گوارش رو تقویت میکنه.
در مورد دستاوردهای امیدبخش پزشکی قرار کلی ویدیو برای شما عزیزان بسازیم که بدونید مسیر زندگی برعکس حرفایی که میشنوید داره به جاهای خوبی میره. ششمین مورد سیستم تولید مثل هست که ضعف در تولید مثل یکی از اثرگذارترین تغییرات این دوره است. سطح تمام هورمون‌های جنسی با افزایش سن کاهش پیدا میکنه. تولید آندروژن بعد از 30 سالگی کاهش پیدا میکنه که باعث افت میل جنسی در آقایون میشه که به این وضعیت آندروپوز گفته میشه. در نتیجه همه ما آقایون یه روزی باید پوز بدیم که آندروپوز هستیم. تعادل هورمونی به این شکله که آقایون باید کمی هورمون جنسی زنانه هم داشته باشن، یعنی استروژن، و خانم‌ها متقابلا باید کمی تستوسترون یا هورمون جنسی مردانه داشته باشن که همه اینها تحت تاثیر غده هیپوفیز در مغز هستند که در دوران پیری ضعف عملکردی نشون میده. در خانم‌ها هم که در حدود سن 50 سالگی یا یائسگی یا منوپوز رخ میده و قدرت جنسی عملکردشون افت پیدا میکنه که روی بافت سینه، تراکم استخوان‌ها، رگ‌های خونی، لوله گوارش، مجاری ادراری و پوست تاثیر میذاره. در نتیجه هوشیار بودن از علائم این دوران میتونه فرد رو به سمت پزشک متخصص بکشونه که با مصرف مکمل از بروز پوکی استخوان جلوگیری کنه. دیگه پیشگیری از این مهمتر. مورد هفتم همین سیستم اسکلتی و پوکی استخوان بود که در موردش توضیح دادیم. با افزایش سن هورمون‌های جنسی کم میشن و این کاهش سطح هورمونی باعث تحلیل رفتن بافت استخوانی میشه که در خانم‌ها به علت یائسگی شدیدتره. در نتیجه تغذیه درست، مکمل درمانی به روش HRT، مصرف ویتامین D، نور آفتاب، پرهیز از بی‌تحرکی و کافئین و سیگار میتونه روند پوکی استخوان شما رو به تعویق بندازه. در واقع بعد از سن 50 سال پاها به شدت مهم میشن، چون ضعف عضلات پا و عدم تحرک باعث هزار جور گرفتاری میشه. پس تا میتونید روی پاهاتون متمرکز بمونید. مورد هشتم دستگاه عصبی هست. سالمندی اثر بالایی روی سیستم اعصاب حسی داره. با افزایش سن غلاف میلین دور سلول‌های عصبی تخریب میشه. در نتیجه سرعت حرکات بدن کند میشه. قدرت تشخیص حس‌های بدن کاهش پیدا میکنه و پاسخ‌های خودکار بدن ضعیف‌تر میشن. ترمیم فیبرهای عصبی با سرعت آرومی پیش میره و همین امر افراد مسن رو با کاهش سرعت مواجه میکنه که فکر میکنم توی این دنیای پرسرعت و ماکروفری چیز بدی هم نباشه. جدیداً آقای ماسک تونسته تراشه‌ای بسازه که تاییدیه گرفته. این تراشه روی مغز قرار میگیره و کسی قادر به مشاهده اون نیست. از خوبیاش براتون بگم که مثل دیاگ خودرو عمل میکنه. میگرده عیب رو پیدا میکنه و براتون حلش میکنه. یعنی اگر کسی 4 دست و پاش از کار افتاده باشه، با این تراشه پا میشه و براتون بندری میرقصه. این تراشه میتونه بیماری‌ها رو درمان کنه و آسیب‌ها رو رفع کنه. مثلا اگر کسی بیناییش رو از دست داده باشه، به طوری که حتی عصب بیناییش از بین رفته باشه، این تراشه باعث میشه مثل روز اول بتونه ببینه و این است معجزه علم. فقط امیدوارم هر چه زودتر این تکنولوژی به کشور ما وارد بشه. مورد نهم عملکرد مغز هست. سن که بالا بره قدرت تفکر و حافظه کاهش پیدا میکنه و فراموشی به دلیل تحلیل قشر خاکستری مغز و عملکرد ضعیف‌تر مخچه افزایش پیدا میکنه. جدیداً دانشمندان دارویی رو تولید کردن که میتونه پیشرفت فراموشی رو تا 60% به تعویق بندازه که اگر تاییدیه نگیره هم تا چند سال دیگه اینم محقق میشه. احتمالاً یکی از مشکل سازترین معضلات دوران پیری همین قضیه هست که مصرف آنتی اکسیدان ها، ترک سیگار، تحصیلات سطح بالا و مطالعه، حفظ قدرت بینایی و شنوایی طبق تحقیقات میتونه تاثیر مثبت داشته باشه. باز هم اینجا مکمل درمانی زیر نظر پزشک مساعد هست. و مورد آخر سیستم عضلانی هست که به شدت مهمه. قدرت عضلانی فاکتور مهمیه که توانایی راه رفتن و جلوگیری از افتادن و شکستگی ها رو کنترل میکنه. کاهش قدرت عضلانی یکی دیگه از مهمترین علل ایجاد ناتوانیه و با کاهش حجم عضلات در دوران پیری قدرت و استحکام عضلات کم میشه. در نتیجه اگر کمی اقتصادی فکر کنیم، رفتن پیش یک فیزیوتراپیست و انجام ورزش‌های اصولی میتونه از این روند رو به کاهش جلوگیری کنه و ما پیری با کیفیت‌تری داشته باشیم. از طرفی مصرف غذای پرپروتئین در صورتی که مشکلات کلیوی در میون نباشه میتونه به حفظ عملکرد عضلات کمک بسزایی بکنه. دوستان خسته نباشید میگم که تا اینجا ما رو همراهی کردید. خیلی خوشحالم که مطالب این چنل رو تا انتها گوش دادید. منتظر ویدیوهای مهم بعدی ما باشید. سابسکرایب حتما یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.